تشخیص تابع از روی گراف. اول ما گراف یک گراف یا منحنی رسم میکنیم، بعد از روی چی بفهم که همین گراف یا گراف تابع هست یا نیست. خب فرض میکنیم یک منحنی داشته باشه، منحنی به این شکل است. خب برای تشخیص این که آیا این گراف تابع هست یا نه، یک راه وجود داره. دو راهیه که یک خط مستقیم موازی با محور وای رسم میکنیم. اگر این گراف در یک نقطه قطع بکنه، گراف تابع است. اگر بیشتر از یک نقطه قطع بکنه، گراف تابع نیست. مثلا این خط موازی با محور وای ما رسم کردیم. در یک نقطه این گراف قطع کرده، پس این گراف تابع هست. خب چی رقم بشه گراف تابع نیه؟ مثال دیگه میگم. مثلا این منحنی این شکل خط موازی با محور وای رسم میکنیم، در سه نقطه قطع کرد. یعنی محور x، این مبدا، این هم محور وای. خب این گراف، این خط مستقیم موازی با محور وای در سه نقطه قطع کرده. بس این گراف تابع نیست. یا مثلا به این شکل یک منحنی داریم این شکل. بازم زمانی که یک خط موازی با محور وای رسم میکنیم، این در دو نقطه قطع میکنه، پس این گراف تابع نیست. این بسیار راه ساده وجود داره. خب دیگه ناحیه تعریف و ناحیه قیمت تابع را هم میتونیم از روی گراف تشخیص بدیم و بفهمیم که ناحیه قیمت چی چنده، ناحیه تعریف چنده. تعیین ناحیه قیمت، ناحیه تعریف و ناحیه قیمت. از روی گراف. یک گراف تابع در نظر میگیریم که در اینجا روی محور x و y نقطه 1 2 3 4 5 6 مثلا منفی 1 منفی 2 منفی 3 منفی 4 منفی 5. منفی 1 منفی 2 منفی 3 منفی 4 1 2 3 4 5 6. خب یا اینجا سعی میکنیم که یک نقطه رو در اینجا به این شکل میگیریم، نقطه دیگر رو به این شکل میگیریم در اینجا. خب روی محور x میکنیم x از چند تا چند قیمت گرفته روی محور x میشه ناحیه تعریف. ناحیه تعریف روی محور x است. روی محور x ما وقتی که اینجا مشخص میکنیم میگیم که این نقطه منفی 5 شروع شده تا مثبت 6 و مثبت 6 که است اینجا این خانه که مربوط مثبت 6 خانه خالی هست، پس اینجا این 6 از این طرف باز میگیریم. این انتروال از طرف راست باز، از طرف چپ بسته است. خب زمانی که این خانه خالی باشه اینی که این باز است، زمانی که این خانه سیاه شده باشه این یعنی بسته است. خب روی محور وای میشه ناحیه قیمت. ناحیه قیمت روی محور وای. در روی محور وای سعی می‌کنیم که از کجا تا کجا را همین گراف قیمت گرفته. پایین ترین نقطه‌اش که اینجا وجود داره منفی 4 و بلندترین نقطه‌اش مثبت 7. پس در اینجا گرفته می‌تونیم که از منفی 4 شروع تا مثبت 7 قیمت گرفته روی محور وای. پس ناحیه تعریف شد از منفی 5 تا مثبت 6، ناحیه قیمت از منفی 4 تا منفی 7. خب مثال دیگر در نظر میگیریم. مثال دیگر در نظر میگیریم که از به این شکل این داغا پیدا کنه این گراف. در اینجا ما چقدر بفهم که همین گراف ناحیه تعریف شد و ما ناحیه قیمت شد. اول مشخص میکنیم که این سر کنیم اینی هستم منفی 2.5 منفی 2.5 و قیمت وای منفی 1 منفی 2 و در این قسمت سعی میکنیم که ادامه در این ختم نشده. خب در اینجا وقتی ناحیه تعریف رو مشخص میکنیم، ناحیه تعریف تابع خب از کجا تا کجا را قیمت گرفته x از منفی 2.5 خب و روی مثبت محور x سعی میکنیم که در اینجا به نهایت یعنی آخر نبره. پس
بگیم که از منفی 2.5 تا مثبت به نهایت قیمت گرفته میکنه و ناحیه قیمت چه وقتی مشخص میکنیم؟ قیمت وای روی محور وای. ناحیه قیمت چه؟ باز سعی میکنیم که از منفی 2 شروع شده این طرف منفی 2 تا مثبت به نهایت روی محور وای مثبت به نهایت است. پس هم ناحیه تعریف و ناحیه قیمت تابع از روی یکی تابع ثابت است. تابع ثابت fx مساوی به c به این شکل است. همیشه یک تابعی است که مساوی به عدد ثابت است و گرافی از این همیشه خط مستقیمی است موازی با محور x. مثلا زمانی که بگم fx مساوی به c یعنی گراف از این وقتی رسم میکنیم روی محور y 3 را نشانه میکنیم. بعد از این خطی است که fx مساوی به c است و این خط موازی با محور x است. هر تابع ثابت را وقتی گراف رسم میکنیم خط موازی با محور x رسم میشه. دلیل چی؟ x را اینجا قیمت میتیم x یک قیمت میتیم y3 یا y یا fx تغییر نمون x1 y3 x2 y3 x3 y3 x4 y3 پس این نمون نقطه 3 که هست دیگه تغییر نمون بخاطر که اینجا ما متحول نداریم که تغییر بکنیم. پس این میشه گراف تابع ثابت. خب دوم تابع عینیت. تابع عینیت fx مساوی به x یا y مساوی به x. یعنی هر قیمتی که x میگیره همون قیمت هم y میگیره. x0 y0 x1 y1 x2 بیت y2 x3 y3 همین رقم x منفی 1 بیت y منفی 1 x منفی 2 بیت y منفی 2. هر قیمتی که x گرفت y همون قیمت میگیره بدون تغییر. پس این میشه تابع عینیت. گرافی از این یک خطی است که با محور x تابع 45 درجه میسازه و از مبدأ کمیت وضعی هم بگذره. اینی است. اینی است خطی y مساوی به x گراف تابع عینیت. و دوم نداره همیشه اینی است. گراف تابع عینیت. همین قیمتی که x میگیره y هم همون قیمت میگیره. x0 y0 x1 y1 x2 y2 x3 y3 همین رقم هر قیمتی که x میگیره y هم همون قیمت. منفی قیمت به x منفی 1 y منفی 1 x منفی 2 y منفی 2 x منفی 3 y منفی 3 همین رقم قیمت گرفته. تابع قیمت مطلقه. تابع قیمت مطلقه. fx مساوی به قیمت مطلق x. در این زمان که گرافش رسم بکنیم اول سعی میکنیم قیمت مطلق وقتی که ما به دست بیاریم یعنی فاصله عدد از محور مبدأ اعداد. فاصله از مبدأ اعداد به نام قیمت مطلق یاد میشه. فرض میکنیم که این عدد 2 هست و این هم عدد منفی 2. منفی 2 و مثبت 2 هر دوش فاصلهش از مبدأ اعداد مساوی به 2 است. 2 واحد است. منفی 2 هم از مبدأ 2 واحد فاصله داره، مثبت 2 هم 2 واحد فاصله داره. پس زمانی که قیمت مطلق عدد میگیریم یعنی خود عدد میگیریم فاصلهش از مبدأ در نظر میگیریم فرض میکنیم که در اینجا ما قیمت مطلق منفی 3 داشته باشیم میشه مثبت 3 به خاطر که همین منفی 3 هم از مبدأ اعداد 3 واحد فاصله داره. پس ما اینمی فاصله شو در نظر میگیریم. قیمت مطلق یعنی فاصله عدد از مبدأ محور اعداد. خب پس بنابراین هر عدد منفی که داخل از قیمت مطلق باشه اون میشه مثبت. هر عدد منفی که داخل قیمت مطلق میشه مثبت، یعنی اونم فاصله شو در نظر. فاصله میشه.
مثبت باشم مثبت است، منفی باشم مثبت است، چون فاصله است. فاصله از مبدا. مثبت 3 در نظر میگیریم. مثبت 3 از مبدا هم 3 واحد فاصله داره، منفی 3 از مبدا هم 3 واحد فاصله داره. 3 واحد فاصله داره. پس قیمت مطلقه شد گراف تابع قیمت مطلقه fx مساوی است با x قیمت بده اینجا x y x صفر y صفر x یک y یک x دو y دو x سه y سه x منفی یک y مثبت یک x منفی دو y مثبت دو x منفی سه y مثبت سه. گراف دو وقتی رسم میکنیم x یک دو سه چهار پنج شش منفی یک منفی دو منفی سه منفی چهار منفی پنج و طرف مثبت محور y طرف منفی محور y. x یک و یک x دو و دو خب x صفر و صفر این نقطه است. x یک و یک x دو و دو x سه و سه x چهار و چهار x منفی یک و مثبت یک x منفی دو و مثبت دو x منفی سه و مثبت سه. این نقطه ها رو با هم وصل میکنیم میشه گراف تابع قیمت مطلقه.